فصل 15 حکومت نظامی و کشتار. اولین برنامه کار من در مراجعت به تهران دریافت گزارش کامل اوضاع و تحولات ایران در مدت غیبتم از ماموران ارشد سفارت بود. مجموع گزارشاتی که به من داده شد تصویر تاریکی از اوضاع عمومی ایران را به دست می‌داد. مخالفت با رژیم رو به افزایش بود و گزارشی که از کنسول جوانمان در تبریز مایک مترینکو دریافت داشتم حاکی از این بود که مخالفت با رژیم از گروه‌های ناراضی گذشته فراتر رفته و به طبقات مرفه و متوسط هم که معمولاً طرفدار شاه بودند سرایت کرده است. گزارش کنسول‌های ما در شیراز و اصفهان هم مطالب مایک را تایید می‌کرد و حاکی از گسترش ابعاد مخالفت با رژیم نسبت به چند ماه گذشته بود. اطلاعات و تماس‌های کنسول‌های ما با طبقات مختلف مردم حاکی از این بود که انتقاد از فساد و بی‌لیاقتی دولت و فشار و اختناق علنی شده است. حتی در میان افراد نیروهای مسلح هم برای اولین بار صداهای اعتراض به گوش می‌رسید و نارضایتی در میان تکنسین‌های نیروی هوایی که همافر نامیده می‌شدند علنی شده بود. همافران نسبت به سایر افراد نیروهای مسلح حقوق و مزایای بیشتری داشتند، ولی وقتی که نیروی هوایی در صدد افزایش مدت قرارداد خدمت آنها برآمد زبان به اعتراض گشودند و ما نخستین بار از طریق هیئت مستشاران نظامی خود از تشنج و نارضایتی در این بخش از کادر نیروهای مسلح ایران اطلاع یافتیم. نارضایتی در میان بازاریان و طبقه بازرگان به طور کلی تشدید شده بود، زیرا حکومت آموزگار تسهیلات اعتباری گذشته را که موجب فراوانی پول در دست تجار و افزایش نرخ تورم شده بود از بین برده و یک سلسله محدودیت‌هایی را وضع کرده بود که از سوءاستفاده‌های گذشته جلوگیری می‌کرد. سیاست دولت آموزگار در جهت جلوگیری از ریخت و پاش‌های گذشته و محدود ساختن اعتبارات بانکی در مجموع عده زیادی را ناراضی کرد و گسترش موج این نارضایتی‌ها پس از ماجرای حریق سینمای آبادان موجب استعفای آموزگار گردید. آموزگار روز 26 اوت از مقام نخست وزیری استعفا کرد و شاه جعفر شریف امامی رئیس مجلس سنا را به جانشینی وی برگزید. درباره خود شاه هم شایعات گوناگونی بر سر زبانها افتاده بود. شاه قسمت عمده فصل تابستان را در یکی از کاخهای خود در ساحل بحر خزر به سر برده و کمتر در انظار دیده میشد. شایعاتی درباره بیماری او پخش شده و هر کس در این باره سخنی میگفت. ما کم و بیش میدانستیم که شاه از سلامت کامل برخوردار نیست، ولی نوع بیماری او را به درستی نمیدانستیم و من تردید دارم که کسی از موضوع بیماری لنفاوی او در آمریکا اطلاع داشت. ما فقط می‌دانستیم که او تحت رژیم غذایی سختی است و دواهای زیادی می‌خورد، ولی موضوع تشخیص بیماری لنفاوی او را از طرف پزشکان فرانسوی بعدها متوجه شدیم. در اولین دیداری که پس از بازگشت به تهران با شاه داشتم می‌خواستم در صورتی که فرصت مناسبی پیش آید درباره وضع مزاجی او سوالی بکنم، ولی روزی که او را در دفترش در کاخ نیاوران دیدم سالم و سرحال به نظر می‌رسید. چند دقیقه اول به رد و بدل کردن تعارفات و احوالپرسی و چگونگی گذراندن مرخصی من گذشت و تا وقتی که مسائل جاری روز و اوضاع سیاسی کشور را مطرح نکرده بودم علامت ناراحتی در شاهنشاه مشاهده نشد. اما به محض اینکه مسائل سیاسی روز را عنوان کردم چهرهش در هم رفت و طرز صحبتش تغییر کرد. او ترجیح میداد که درباره بحران جاری کشور صحبت نکند و هرچه من سعی کردم او را به حرف بیاورم با جملات مقطع به سوالات من پاسخ میگفت و سکوت اختیار میکرد. این طرز صحبت شاه و چهره غمگین و کاملا برای من غیرعادی بود و به همین جهت بی اختیار و با لحنی که شاید کمی هم زننده بود پرسیدم شما را چه میشود؟ با این سوال من ناگهان عقده‌های دل شاه باز شد و در حدود 10 دقیقه بدون وقفه حوادثی را که طی چند ماه اخیر در ایران روی داده از دیدگاه خود توضیح داد. شاه مجموعه این حوادث را به عنوان قانون شکنی و نقض حاکمیت دولت توصیف می‌کرد و می‌گفت طبقات مختلف اجتماعی از دانشجویان و کارگران گرفته تا بازاریان و عناصر وابسته به روحانیون شیعه به این جریان کشیده شدند. اعتقاد او بر این بود که تظاهرات و فعالیت‌هایی که علیه رژیم انجام داده شده طبیعی و خودجوش نیست، بلکه برنامه از پیش طرح شده برای براندازی رژیم است.
شاه در تشریح و توضیح این نظر خود پای قدرت‌های خارجی را به میان کشید و گفت آنچه پیش آمده از حدود توانایی و قابلیت سازمان جاسوسی شوروی خارج است و باید دست اینتلیجنس سرویس و سازمان سیا هم در کار باشد. شاه مخصوصا روی نقش انگلیسی‌ها در این ماجرا تاکید می‌کرد و می‌گفت انگلیسی‌ها بعد از ملی شدن نفت کینه او را به دل گرفتند و چون زیر بار شرایط آنها برای تمدید قرارداد کنسرسیوم نفت نرفته دست به تحریک بر ضد او زدند. شاه اخبار و گفتارهای رادیوی BBC را که به تبلیغ نظرات مخالفان پرداخته و لحن انتقادآمیزی نسبت به رژیم او در پیش گرفته بود به عنوان شاهد مدعای خود ذکر می‌کرد. اما آنچه شاه را بیشتر از همه رنج می‌داد نقشی بود که سازمان سیا به خیال او در فعالیت‌های ضد رژیم بازی می‌کرد. او با شگفتی و ناراحتی می‌پرسید مگر با آمریکایی‌ها چه کرده است که سیا بر ضد او دست به کار شده است؟ شاه به جریان مسافرتش با آمریکا و بازدید پرزیدنت کارتر از ایران اشاره کرد و گفت او گمان می‌کرد که پس از این دید و بازدیدها و مذاکراتی که صورت گرفته روابط ایران و آمریکا بر پایه محکمی استوار شده و آمریکا از سیاست‌های او پشتیبانی می‌کند. حال او می‌خواست بداند چه پیش آمده است که آمریکا از حمایت او دست برداشته. آیا او کاری کرده است که موجب نارضایتی آمریکایی‌ها شده؟ یا بین ما و روس‌ها توافق محرمانه‌ای برای تقسیم جهان صورت گرفته و ایران هم جزئی از این توافق است. از طغیان خشم و غضب شاه و حرف‌هایی که از زبان او شنیدم لحظه‌ای گیج و مبهوت شدم. او با لحن مردی سخن می‌گفت که ناجوانمردانه مورد خیانت واقع شده و گویی دادخواهی می‌کرد. شاه در تمام مدت صحبتش با حالتی پریشان و احساساتی سخن می‌گفت، به طوری که در پایان این صحبت‌ها واقعا متحیر بودم که چه واکنشی باید نشان بدهم. بالاخره خود را باز یافتم و با لحنی آرام بخش و با قدرت منطق و استدلالی که در توان داشتم سعی کردم اطمینان و اعتقاد متزلزل شده شاه را نسبت به آمریکا به دست آورم و به او اطمینان بدهم که آمریکا همچنان پشتیبان اوست و رئیس جمهوری و سایر مقامات ارشد آمریکایی کاملا مسائل و مشکلات او را درک می‌کنند. پس از این مقدمه اطلاعاتی را که از منابع سفارت درباره فعالیت‌های مخالفان و جریان حوادث و شهرهای مختلف ایران به دست آورده بودم در اختیار شاه گذاشتم و سعی کردم خیال پردازی‌های او را درباره مشارکت خارجیان در این حوادث برطرف سازم. شاه با دقت به حرفهای من گوش داد و ظاهراً از اینکه ما چنین اطلاعات دقیقی درباره جزئیات وقایع داخلی ایران داریم شگفت زده شده بود. بعد از این توضیحات شاه کمی آرام شد و ظاهراً قسمت عمده مطالب و توضیحات مرا پذیرفت. ولی گفت اگر اینطور است پس مخالفان برای فعالیت‌های دامنه‌دار خود از کجا پول تهیه می‌کنند؟ شاه مخصوصاً به پول‌هایی که از طرف روحانیون خرج می‌شود اشاره کرد و می‌گفت منابع مالی آنها برای تأمین این همه پول کافی نیست. من در پاسخ گفتم از جزئیات امر اطلاعی ندارم ولی اطلاعات کلی که ما در اختیار داریم نشان می‌دهد که این پول‌ها از طریق بازار تأمین می‌شود. شاه این موضوع را با تردید تلقی کرد و گفت بازاری‌ها بیشترین استفاده را در دوران سلطنت او کرده و همیشه از طرفداران سرسخت رژیم بودند. او مخصوصاً به وقایع سال 1953 و نقش بازاری‌ها در سقوط مصدق اشاره می‌کرد، ولی من گفتم وضع نسبت به آن زمان خیلی تغییر کرده و بازاری‌ها با اینکه در سالهای گذشته از افزایش درآمد نفت منتفع شدند، به علت سیاست‌های اقتصادی اخیر دولت ناراضی گردیده و به صف مخالفان پیوستند. این گفتگوی پرهیجان با آرامش نسبی شاه به پایان رسید و هرچند در موقع خداحافظی هم قیافه گرفته داشت، از هیجان و ناراحتی او کاسته شده بود. گفتگوی صریح و بی‌پرده ما در این جلسه موجب شد که شاه در ملاقات‌های بعدی خود با من تشریفات و تعارفات معمولی را کنار بگذارد و من فکر می‌کنم که او با هیچ کس دیگری احتمالاً به استثنای ملکه با چنین صراحتی سخن نمی‌گفت. وقتی که من کاخ را ترک می‌کردم شاه تا دم در دفترش مرا بدرقه کرد و من موقع رفتن او احساس کردم کمی می‌لنگد. پرسیدم آیا تصادفی کرده ای؟ شاه که اول سراسیمه شده بود پس از مکث کوتاهی گفت نه در موقع اسکی
در موقع اسکی آبی زانویم پیش خورده است. در آن موقع من توضیح شاه را باور کردم، ولی بعدها که از موضوع بیماری شاه اطلاع یافتم متوجه شدم که لنگیدن شاه و ناراحتی زانوی او در آن روز یکی از علائم بیماریش بوده که شاید می‌خواست از من پنهان بدارد. پس از مراجعت به سفارت من جریان این ملاقات عجیب را تقریباً با جزئیات آن به واشنگتن مخابره کردم و پیشنهاد نمودم نامه‌ای از طرف پرزیدنت کارتر خطاب به شاه نوشته شود و پشتیبانی آمریکا از وی تایید شود. من عقیده داشتم که هر گونه اشاره‌ای به اتهامات خود ساخته شاه درباره حمایت سیاه از مخالفان وی در نامه رئیس جمهوری نامناسب خواهد بود. لیکن نامه میبایست طوری نوشته میشد که خود به خود این اتهامات را مردود بشمارد. توصیه من این بود که نامه رئیس جمهوری بیدرنگ ارسال شود، زیرا وضع روحی شاه توجه و مراقبت سریعی را ایجاب میکرد. پیام من وقتی به واشنگتن رسید که فعالیت‌های مربوط به حل اختلافات اعراب و اسرائیل و تشکیل کنفرانس کمپ دیوید در اوج خود بود، ولی من پاسخ خود را از وزارت امور خارجه سریعاً دریافت داشتم و اطلاع یافتم که نامه مورد نظر تهیه شده و پس از امضای رئیس جمهوری به تهران ارسال خواهد شد. محض یادآوری شده بود که به علت گرفتاری‌های رئیس جمهوری در مذاکرات کمپ دیوید ممکن است امضا و ارسال این نامه چند روزی به تأخیر بیفتد، ولی تحولات روزهای بعد چنان سریع بود که موضوع ارسال نامه را منتفی کرد. در پایان ماه رمضان مراسم نماز عید فطر مسلمانان در مساجد برگزار می شود، ولی اطلاع یافتم که مراسم امسال رنگ سیاسی به خود خواهد گرفت و با راهپیمایی‌ها و تظاهراتی همراه خواهد بود. منابع اطلاعاتی و امنیتی ایران همین موضوع را تایید کرده و گفتند راهپیمایی از شمال شهر شروع خواهد شد و تا مرکز شهر ادامه خواهد یافت. درباره جمعیتی که در این راهپیمایی شرکت خواهند کرد رقمی ذکر نشده بود، ولی پیش بینی نمی‌شد به جز عده‌ای از روحانی و پیروان آنها عده زیادی در این مراسم حضور پیدا کنند. از طرف دیگر چون مراسم جنبه مذهبی داشت هیچ گونه محدودیتی از طرف مقامات انتظامی در نظر گرفته نشده بود تا برخوردی پیش نیاید. به هر حال از نظر ما این جریان کمی غیرعادی بود و برای اینکه گزارش صحیح و عینی از جریان راهپیمایی و جمعیت شرکت کننده در آن داشته باشیم چند تن از کارمندان سفارت را مأمور کردیم در مسیر راهپیمایی ایستاده و از نزدیک جریان را نظاره کنند. راهپیمایی روز عید فطر به عنوان یک نمایش خیابانی در تاریخ نوین ایران بی سابقه بود. حداقل 100,000 نفر در این راهپیمایی شرکت کرده بودند. نظم این راهپیمایی فوق‌العاده و شبیه یک رژه نظامی بود. ماموران انتظامی این راهپیمایی جوانانی بودند که بیشتر سوار بر موتورسیکلت‌های هوندا صفوف راهپیماییان را منظم می‌کردند و در سر چهارراه‌ها و تقاطع‌ها راه عبور و مرور وسایل نقلیه را برای حرکت راهپیماییان مسدود می‌کردند. عده‌ای از ماموران انتظامی راهپیمایی مجهز به وسایل مخابراتی واکی-تاکی بودند. پیش‌بینی‌های لازم برای تأمین آب و خنکی به عمل آمده بود و عده‌ای هم با بلندگو برای هماهنگ ساختن شعارهای راهپیماییان بین آنها حرکت می‌کردند. به طور خلاصه این راهپیمایی نمایشی از قدرت مخالفان مذهبی شاه و تشکیلات قوی و منظم آنها بود. ماموران و ناظران ما که برای گزارش مشاهدات خود در سفارت جمع شده بودند متفق القول بودند که یک سازمان مجهز و مجرب این راهپیمایی را سازمان داده است. یکی از آنها که از عادت شاه در نسبت دادن هر گونه جریان مخالف به خارجیان اطلاع داشت گفت این دفعه شاه ممکن است ژاپنی‌ها را متهم کند. من ابتدا متوجه لحن شوخی او نشدم و پرسیدم چرا چنین عقیده‌ای دارد. او در جواب گفت برای اینکه تقریبا همه ماموران انتظامی این راهپیمایی‌ها سوار بر هوندا بودند و واکی-تاکی‌های آنها هم بیشتر ساخت سونی ژاپن بود. او بعداً لحن جدی‌تری به خود گرفت و گفت هیچ بعید نیست بعضی از اطرافیان خیال پرداز شاه با تاکید روی این موضوع سوءظن شاه را نسبت به ژاپنی‌ها هم تحریک کنند. نظم و سازمان این راهپیمایی در این حال که موجب تحیر و شگفتی ما شد این واقعیت را هم آشکار ساخت که ما تشکیلات و فعالیت مخالفان را دست کم گرفتیم و از منابع اطلاعاتی لازم در میان گروه‌های مخالف به ویژه روحانیون و بازاریان برخوردار نیستیم.
پس از اینکه گزارش جریان را به واشنگتن فرستادم، به فکر برقراری ارتباط با روحانیون و رهبران بازاریان افتادم. طی چند هفته بعد من مرتبا موضوع را پیگیری می‌کردم، ولی ماموران سیاسی سفارت هرچه در این راه می‌کوشیدند به نتیجه نمی‌رسیدند، زیرا هم روحانیون شیعه و هم رهبران مخالف بازار از تماس با ماموران سفارت احتراز می‌کردند. سرانجام چند هفته بعد من با یکی از مشاوران شرکت‌های آمریکایی در ایران که با تجار بازار روابط داشت مذاکره کردم و او را قانع نمودم که ترتیب تماس ما را با رهبران مخالف بازار و روحانیون بدهد. به وسیله او یکی از ماموران سیاسی سفارت و یکی از رهبران مخالف در بازار که با روحانیون هم ارتباط نزدیکی داشت تماس برقرار کرد. ماموران سیاسی ما همچنین موفق شدند با گروه دیگری از مخالفان که با رهبران مذهبی ارتباط داشتند تماس حاصل کنند. این گروه که نهضت آزادی ایران نامیده میشد تحت رهبری مهدی بازرگان قرار داشت که یک فرد مذهبی مؤمن و متقی بود و با رهبران مذهبی هم ارتباط نزدیکی داشت. راهپیمایی عظیم عید فطر شاه را هم تکان داد. روز 7 سپتامبر یعنی فردای این راهپیمایی تظاهرات گسترده دیگری در تهران روی داد و قرار تظاهرات راهپیمایی دیگری برای روز بعد در میدان ژاله تهران گذاشته شد. شاه که از سرعت سیر حوادث نگران شده بود، عصر روز 7 سپتامبر فرماندهان نیروهای مسلح را نزد خود فراخواند و یک جلسه طولانی با آنها تشکیل داد. در پایان این جلسه تصمیم گرفته شد در تهران و چند شهر دیگر حکومت نظامی اعلام شود و تاریخ اجرای مقررات نیز صبح روز 8 سپتامبر تعیین گردید. اعلام حکومت نظامی یک مبارزه طلبی آشکار با مخالفان بود. صبح روز جمعه 8 سپتامبر 17 شهریور طبق قرار قبلی عده‌ای برای برگزاری تظاهرات در میدان ژاله گرد آمدند و نیروهای نظامی هم برای متفرق ساختن آنها به میدان فرستاده شدند. به موجب گزارش شاهدان عینی نخستین برخورد و تیراندازی در خیابان‌هایی که به میدان منتهی می‌شد صورت گرفت. فرمانده نیروهای نظامی به کمک یک بلندگو به مردم اخطار می‌داد که مقررات حکومت نظامی اعلام شده و اجتماعات غیرقانونی است. فرمانده نظامی از تظاهر کنندگان خواست متفرق شوند، ولی تظاهر کنندگان با داد و فریاد و مسخره سربازان و شعارهای ضد دولتی به وی پاسخ دادند. در این میان عده‌ای از تظاهر کنندگان که ظاهراً از دانشجویان جوان بودند از وسط میدان به طرف سربازان حرکت کردند و سربازان هم آرایش جنگی به خود گرفته برای متفرق کردن تظاهر کنندگان شروع به پیشروی نمودند. بعد از این صحنه چه اتفاقی افتاد کاملا روشن نیست. بعضی‌ها میگویند که جوانان تظاهر کننده به طرف سربازان حمله ور شده قصد گرفتن اسلحه آنها را داشتند و بعضی دیگر میگویند که از طرف جمعیت سنگ و چوب به طرف سربازان پرتاب شد. به دنبال این درگیری فرمانده نظامی به سربازان خود دستور آتش داد. باز هم این نکته که اولین تیرها تیر هوایی بود یا مستقیما به طرف جمعیت شلیک شد روشن نیست. به هر حال آنچه مسلم است سربازان به طرف تظاهر کنندگان شلیک کردند و پس از آنکه میدان از جمعیت خالی شد بیش از 200 نفر از تظاهر کنندگان کشته شده بودند. درباره تعداد کشته شدگان در میدان ژاله ارقام مبالغه‌آمیزی گفته شده، هرچند اگر رقم 200 نفر هم درست باشد تکان دهنده است. به هر حال با در نظر گرفتن وسعت میدان ژاله و تعداد تظاهر کنندگان رقم چندین هزار نفر کشته در فاجعه جمعه سیاه که در مطبوعات ایرانی و خارجی منتشر شد معقول به نظر نمی رسد. هر رقمی را که باور کنیم کشتار جمعه سیاه برای هر دو طرف تکان دهنده بود. مخالفان از شدت عمل حکومت نظامی جا خوردند و دولت مخصوصاً شخص شاه از کثرت کشته شدگان متحیر و نگران شدند. نیروهای نظامی در شهرهای بزرگ دیگری هم که حکومت نظامی اعلام شده بود در برابر مخالفان شدت عمل به خرج دادند.
تظاهرات مخالف در هم شکسته شد و عده زیادی بازداشت شدند و با این خشونت و شدت عمل اولیه فعالیت‌های مخالفان فروکش کرد. در همان ایام در آمریکا کنفرانس سران 3 کشور آمریکا و مصر و اسرائیل در کمپ دیوید در جریان بود. اخبار مربوط به وقایع ایران در جریان این مذاکرات به دست پرزیدنت کارتر رسید و رهبران 2 کشور دیگر هم از آن مطلع شدند. انور سادات که از دوستان نزدیک شاه بود تصمیم گرفت از همانجا به شاه تلفن کند و مراتب همدردی و پشتیبانی خود را از شاه به وی اطلاع دهد. به فاصله کمی پس از این تلفن پرزیدنت کارتر هم به شاه تلفن کرد. از جزئیات سخنان رئیس جمهوری در این مکالمه تلفنی اطلاع ندارم، ولی بعداً به من ابلاغ شد که رئیس جمهوری در این گفتگوی تلفنی مراتب پشتیبانی خود را از شاه اعلام کرده و این تلفن در واقع جانشین نامه مورد سفارش من از طرف رئیس جمهوری برای شاه گردیده است. گروهی از بازرگانان آمریکایی که در همین روزهای بحرانی از ایران دیدن می‌کردند، بعد از ظهر روزی که این مکالمات تلفنی با شاه صورت گرفت، به حضور شاه پذیرفته شدند. این گروه پس از باریابی به حضور شاه برای شرکت در یک مجلس پذیرایی به محل اقامت من در سفارت آمدند و جریان ملاقات و گفتگوهای خود را با شاه بازگو کردند. آنها گفتند که شاه چند دقیقه دیرتر از وقت تعیین شده آنها را به حضور پذیرفته و در توضیح این تأخیر گفته است که مشغول صحبت با پرزیدنت کارتر بوده است. شاه ظاهراً پس از این تلفن کمی سبک شده و ضمن صحبت با نمایندگان شرکت‌ها و بازرگانان آمریکایی سرحال بوده است. به هر حال تلفن رئیس جمهوری آمریکا به شاه در آن شرایط بهترین تقویت روحی برای او به شمار می‌رفت و بعد از آن دیگر هرگز از شاه نشنیدم که سازمان سیا را متهم به توطئه برای براندازی او بنماید.